سلام به همراهان مجموعه آستریک آکادمی. من هانی عضوی از این مجموعه هستم و توی این ویدیو میخوام بهتون آموزش بدم که چطور امنیت کیف پول جکس خودتون رو بالا ببرین و اون رو ریکاوری کنین. قبل از اینکه شما این ویدیو رو تماشا کنین، باید اول این کیف پول رو نصب کرده باشین. اگه هنوز این کار رو انجام ندادین، ویدیو آموزش معرفی و نصب این کیف پول رو حتما ببینید. خب برای شروع برنامه رو باز می‌کنیم و روی منو که در بالای صفحه سمت راست قرار داره میزنیم. توی این صفحه گزینه سکیوریتی رو انتخاب می‌کنیم. برای اینکه بتونیم برای کیف پولمون پسورد تعیین کنیم، روی بخش سکیوریتی پسورد میزنیم. شما با تعیین کلمه عبور برای دیدن کلمات بکاپ هم باید این پسورد رو وارد کنید. تیکا رو فعال می‌کنیم و با انتخاب گزینه ست پسورد به مرحله بعد میریم. در این مرحله باید کلمه عبوری تعیین کنیم که بین 4 تا 32 کاراکتر باشه. رمز رو وارد می‌کنیم و در قسمت کانفرم پسورد اون رو دوباره تکرار می‌کنیم و در آخر کانتینیو رو میزنیم. خب رمز عبور ما با موفقیت ست شد. ما قسمت اول ویدیو یعنی افزایش امنیت در کیف پول جکس رو بهتون توضیح دادیم. در ادامه ویدیو با ما همراه باشین که مراحل بازیابی کیف پول جکس رو بهتون آموزش بدیم. برای بازیابی این کیف پول شما اول باید عبارات بازیابی رو داشته باشین. اگه هنوز این کلمات رو جایی یادداشت نکردین، میتونین توی کیف پولتون کلمات بکاپ رو ببینین و ازشون بکاپ بگیرین. برای دیدن کلمات بازیابی کیف پول جکس مجدد روی منو که در بالای صفحه سمت راست قرار داره میزنیم. گزینه سکیوریتی رو انتخاب میکنیم. در این صفحه گزینه بکاپ والت رو انتخاب میکنیم. توی این صفحه بهتون هشدار داده میشه که این کلمات رو نباید در اختیار دیگران قرار بدین و در صورت گم شدن این عبارات امکان بازیابی کیف پولتون وجود نداره. تیک رو میزنیم و استارت بکاپ رو انتخاب میکنیم. در قدم بعدی پسوردی که تعیین کردیم رو باید وارد کنیم. سپس روی گزینه کانتینیو میزنیم. خب می‌بینید که 4 کلمه بازیابی مشخص شدن. برای دیدن همه کلمات باید Next for Words رو انتخاب کنیم. تمام 12 کلمه رو که دیدین روی کانفرم پرس میزنیم و در مرحله آخر کلمات رو به همون ترتیبی که یادداشت کردیم وارد می‌کنیم. برای بازیابی کیف پول جکس هم باید بعد از اینکه برنامه رو نصب کردیم گزینه ریستور اینترفیس رو انتخاب کنیم. در صفحه بعدی روی اینتر بکاپ پرس میزنیم. برای وارد کردن 12 کلمه بازیابی کانتینیو رو انتخاب می‌کنیم. در این مرحله 12 کلمه رو به همون ترتیبی که قبلا یادداشت کرده بودیم وارد می‌کنیم. مجدد این نکته رو بهتون اعلام می‌کنم که اگر هر شخصی به جز خودتون این کلمات رو داشته باشن، میتونن به راحتی به دارایی‌های شما دسترسی پیدا کنن. در نهایت گزینه ریستور والت رو انتخاب می‌کنیم. خب به همین راحتی و با انجام چند مرحله ساده کیف پول جکس شما بازیابی میشه. امیدوارم که این آموزش براتون مفید بوده باشه و ازش استفاده کرده باشین. اگه سوالی در خصوص این ویدیو داشتین حتما با ما در میون بذارین تا در اسرع وقت به پرسشات شما پاسخ بدیم. ضمناً میتونین این ویدیو رو با ذکر منبع برای تمامی افرادی که میدونین از جکس استفاده میکنن بفرستید تا آگاهی کاملتری نسبت به کیف پولشون به دست بیارن. همچنین جهت حمایت و دسترسی به بیش از 10 ویدیوی آموزشی در خصوص رمز ارزها میتونین به کانال یوتیوب آستریک آکادمی مراجعه کنین و ما رو دنبال کنین. ممنون از اینکه همراهمون بودین.